درود به همه دوستان عزیزم. فتانه هستم. به کارگاه شمعسازی من خوش اومدید. شمعی رو که امروز میخوام بهتون آموزش بدم شمع شیرینی شوکوبری هست. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شمع امروز که اسمش شمع شیرینی شوکوبری هست نیاز به یه سری از وسایل هستش که براتون معرفی میکنم. اولین وسیله قالب سیلیکونی توت فرنگی هستش که یه قالب بزرگتر از اون قالبی هستش که من همیشه استفاده میکردم. رنگ ها هستش که رنگ قرمز برای توت فرنگی، رنگ سبز برای کاسبرگش، رنگ های اکریلیک بعد از اینکه آماده شدن برای تزیین و ریختن اون شکلات، ترافل برای تزیین همون شیرینی شوکوبری، پارافینا میتونه پارافین 3% باشه، پارافینای حیوانی که مشتقات نفتی هم داره، میتونه از پارافینای گیاهی باشه مثل سویا وکس یا نارگیل وکس و سویا وکس به نسبت مساوی با هم. برای اینکه اون شیرینیمون داخل یه خامه زده بشه و روکش خامه داشته باشه از ماکرو وکس استفاده میکنم و برای کاسبرگش هم از اسپی وکس. ابتدا برای شروع کار که خود توت فرنگی رو آماده کنم پارافین 3% رو میذارم به طریق بنماری که ذوب بشه. پارافینمون که ذوب میشه میریزم داخل لیوان کاغذی و بعد بهش رنگ قرمز اضافه میکنم. میتونین اسانس توت فرنگی هم بهش بزنید. زمانی بهش اضافه کنید وقتی که پارافینتون داغ هست چند قطره از اسانس رو میتونین بهش اضافه کنید. خوب هم میزنم که رنگ کاملا داخل پارافین حل بشه. چند قطره اسانس هم بهش اضافه میکنم. هم میزنم. حالا میریزم داخل این قالب سیلیکونی. قالب رو از قبل خوب تمیزش کردم، پاک کردم و سشوار گرفتم، گرما بهش دادم. الان گرمه که با گرمای این تقریبا یکی باشه. منتظر میمونم تا خشک بشه و خودشو ببنده. تو این فاصله تا توت فرنگی خشک بشه و از داخل قالب در بیارم ماکرو وکس ها رو که همینجا ملاحظه میکنید میذارم به طریق بنماری که ذوب بشه. خب این توت فرنگی هم دیگه تو قالبش خشک شده بعد از گذشته حدود 45 دقیقه. ببینین هیچ شیاری روی این قالب ایجاد نشده. با یه فشار به قسمت زیرش توت فرنگی از داخلش در میاد. حالا قسمت پایین توت فرنگی، قسمت پایینشون سیخ چوبی رو داخلش من میذارم به این صورت. این دو تا توت فرنگی ها رو من از قبل درست کرده بودم و به قسمت زیرش سیخ چوبی رو بهش زدم. حالا این ماکرو وکس که ذوب شد برمیدارم. من یکی از اینا رو میخوام شکلاتی درست کنم، یکیشون رو سفید، یکی هم صورتی خیلی کم رنگ. پس باید هر کدوم رو داخل لیوان کاغذی بریزم و بهشون یه مقدار رنگ اضافه کنم. اول شکلاتی رو درست میکنم. برای درست کردن رنگ شکلاتی باید بهتره که از رنگ‌های مکعبی قهوه‌ای استفاده کنید. البته این رنگ کرمش هست که بیشتر میریزم میشه قهوه‌ای، چون رنگ‌های قهوه‌ای مایع مقدار به سبز میزنه. به خاطر همین از رنگ جامد استفاده میکنم. مکعبی‌ها خوب حل میشن داخل پارافین. اینو هم میزنم تا کاملا داخلش حل بشه. حالا این توت فرنگی رو نگاه کنید. توت فرنگی رو داخل این میغلطونم میارم بیرون. یکم نگه میدارم که روکش شکلات روش خشک بشه. دوباره این کار رو انجام بدم، چون اگه پشت سر هم بزنن خود اون توت فرنگی رنگ قرمزش ذوب میشه. دوباره این کار رو تکرار میکنم و بعد دوباره بیرون میارم.
یک مقدار نگه میدارم که روکشش خشک بشه و همین رو تکرار میکنم. چندین بار این کار رو تکرار کنید تا این توت فرنگی چند دور روکش شکلاتی روش داشته باشه. خب یه مقداری از اون ماکرووکس رو دوباره من گرمش کردم و رنگ سفید بهش اضافه کردم. چون خیلی گرمه و من این توت فرنگی رو داخلش بذارم ممکنه که این رنگ قرمزش داخل اون رنگ سفید و پارافین سفید حل بشه. پس یه مقداری اینو هم میزنم که این گرمای پارافین ماکرووکس کمتر بشه. خب الان این توت فرنگی رو داخل این پارافینی که رنگ سفید هست میغلطونم، میارم بیرون. اینو میذارم یکم خشک بشه و بعد دوباره اینم چند دور این کار رو تکرار میکنم. حالا اینکه توت فرنگی رو که دارم میخوام صورتی درست کنم، چون صورتی رو میخوام کم رنگ درست کنم خیلی کم از رنگ قرمز برمیدارم و داخل این میریزم. یک کمی از همون ماکرووکسی که رنگ سفید داشتم با اون قاطی میکنم که یه صورتی کم رنگ در بیاد. حالا وقتشه که مقداری از این اسپیوکس رو بذارم که ذوب بشه برای درست کردن کاسبرگ توت فرنگی. اسپیوکس رو ذوبش کردم، رنگ سبز بهش اضافه کردم، صفحه سیلیکونی رو خوب با پارافین مای دستمال کاغذی تمیز کردم. حالا برای درست کردن کاسبرگ رو پهنش میکنم. اینا رو از سطح صفحه سیلیکونی جدا کردم. حالا کاسبرگ رو درست میکنم. ببینین اصلا فرم خاصی نداره، فقط میدونم که کاسبرگ های توت فرنگی اگه خوب دقت کنین به توت فرنگی طبیعی خیلی ظریف و باریک هستن به این صورت و خاصیت انعطاف هم که داره. از این میتونین حدود برای 3 تا توت فرنگی هر کدوم اگه 5 تا استفاده کنین میتونین حدود 15 تا 16 تا درست کنین بذارین. خب دوستان من الان اینا رو از سیخ چوبی جدا میکنم و میخوام بهشون کاسبرگ وصل کنم. کاسبرگ رو هم ببینید درست کردم اینجا گذاشتم. برای اینکه این کارمون راحت تر بشه اسپیوکس رو یه مقدار ذوب کردم داغ اینجا داخل لیوان کاغذی ریختم. انتهای این کاسبرگ رو داخل این پارافین ذوب شده میزنم و به این قسمت به این صورت کاسبرگ ها رو بستش میکنم. یه مقدار سر میخوره که با دستتون میتونید محکم فشار بدین و فیکسش کنین. به این صورت دور تا دور توت فرنگی قسمت انتهاشو کاسبرگ میزنین. بعد با همین سیخ چوبی قسمت وسطش رو یه حفره کوچیک ایجاد میکنین و بعد که از این کاسبرگا رو برمیدارین انتهاش رو یه تای کوچیکی میزنین میندازین داخل این حفره.
که این قسمت وسطش رو بپوشونه. خب دوستان قبل از اینکه من اینو شکلاتاشو روش بریزم که با رنگ اکریلیک انجام میدم، فتیل گذاریشو انجام میدم. سوزنی رو برمیدارین، حرارت میدین. یه قسمتی از توت فرنگی که قسمت تقریبا بالای این باشه یه حفره ایجاد میکنم. فتیلم اینجا آماده گذاشتم و میذارم داخل این توت فرنگی. چند بار این کار رو انجام بدین که این فتیله به راحتی داخلش جاگذاری بشه. رنگ اکریلیک سفید داخل پلاستیک فریزر ریختم. این قسمت پایینش رو سوراخ کوچیکی ایجاد میکنم با سوزن. حالا اینو باید بریزم روی این توت فرنگی. حالا این ترافلی که دارم روی این رنگی که ریختم میریزم به عنوان تزیین. فقط بهش دست نباید بزنیم چون ممکنه که رنگ پخش بشه. دوستان عزیزم، آموزش امروز شمع شیرینی شکوبری هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.